شانزدهمین روز خرداد ماه برابر با شش ژوئن سال 1299 خورشیدی برابر با 1920 میلادی، تشکیل دولت جمهوری در گیلان توسط یونس استاد سرایی مشهور به میرزا کوچک خان جنگلی، مبارز انقلاب مشروطه و سردار جنبش جنگل. در واقع مبارزات میرزا کوچک خان در جریان نهضت جنگل را باید به دو بخش مجزا تقسیم کرد. بخش اول زمانی است که میرزا پس از واقعه مشروطیت و گذراندن دوران تبعید به رشت بازگشت و با دیدن شدت ظلم و ستم نیروهای روس بر مردم، به کمک افرادی نظیر دکتر حشمت، میرزا حسین کسمایی، حسن آلیانی و شیخ علی شیشه برای نجات ایران از اشغال نیروهای نظامی خارجی به جنگل رفت و قیامش را آغاز نمود. جنبش جنگل در ابتدا به پیروزی‌های چشمگیری دست یافت، اما بعد از انقلاب بلشویکی روسیه که قرار شد نیروهای روس از ایران خارج شوند، آخرین دسته روس‌ها به سرپرستی ژنرال بیچرخوف که قصد داشت به قفقاز برود و در آنجا با بلشویک‌ها بجنگد، از میرزا خواستند که ضمن اجازه عبور از گیلان تعدادی از پاسگاه‌ها را نیز در اختیار آنها قرار دهند تا به وسیله آن تدارکات پشت جبهه قفقاز میسر شود، و چون میرزا تن به این خواسته نداد، بناچار جنگ سختی در گرفت. همزمان با این ایام در تهران نیز وسوق الدوله به قدرت میرسد و نیروهای دولت مرکزی برای سرکوب جنبش جنگل گسیل میشوند، و چون از ابتدا قرار بود که جنگلیان تنها با نیروهای بیگانه مبارزه کنند، گروهی از دوستان میرزا مانند حاج احمد کسمایی تسلیم میشوند و میرزا نیز که نمیخواست با هموطنانش مبارزه کند، به سمت غرب گیلان عقب نشینی میکند. پس از چندی با توجه به نبود دوستان و همرزمان سابق، مبارزات میرزا وارد بخش دوم خود میشود. این بار میرزا کوچک خان به گروه دیگری از دوستانش که تمایلات چپگرانه داشتند، مانند احسان الله خان و خالو قربان، میدان میدهد و آنها نیز او را به دوستی با اتحاد جماهیر شوروی دعوت میکنند. لذا این دوستی صورت نمیگیرد و خالو قربان و احسان الله خان علیه میرزا اقدام به کودتا نموده و گیلان را به تصرف خود در میآورند. سال 1304 خورشیدی برابر با 1925 میلادی، قانون خدمت اجباری نظام مشتمل بر 36 ماده به تصویب مجلس شورای ملی رسید. به موجب ماده اول این قانون، کلیه اتباع ذکور ایران، اعم از ساکنان شهرها، روستاها، ایالت و عشایر و همچنین کسانی که در خارج از کشور اقامت دارند، از آغاز سن 21 سالگی مکلف به خدمت سربازی می شوند. سال 1383 خورشیدی برابر با 2004 میلادی، در گذشت رونالد ریگان، 40مین رئیس جمهور آمریکا که از سنین جوانی وارد فعالیت‌های سینمایی شد و به زودی توانست در فیلم‌های سینمایی صاحب نقش اول بازیگری شود. وی پس از چندی به دلیل علاقه به سیاست وارد فعالیت‌های سیاسی شد و به پشتوانه شهرتش به فرمانداری ایالت کالیفرنیا دست یافت. وی در نهایت در انتخابات ریاست جمهوری از طرف حزب جمهوری‌خواه آمریکا به پیروزی رسید و به عنوان مسن‌ترین رئیس جمهور تاریخ آمریکا در 70 سالگی وارد کاخ سفید شد.